آقا دانش با سمیرا خانم به ایران آمدند. به ایران خوش آمدن. मैं सुमेरा अनवर खान हूँ और ये दानिश खान मेरे शौहर हैं। हमारी शादी हाल ही में हुई है। दानिश टीवी प्रोड्यूसर है। वो ईरान के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाना चाहते हैं, लेकिन उनको पहले फारसी सीखनी होगी और इस काम में मैं उनकी मदद करने वाली हूँ। मैंने फारसी अदब में तेहरान यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है। ईरान पहुंचकर मेरी क्लासमेट ने हमारा इस्तकबाल किया। دهن نیفته. آره قربون. آره قربون. آقا جون دست درد نکنه. خیلی خوشمزه. شما درد نکنه. خانم جون دست شما درد نکنه. الهی شکر. همه بگید الهی شکر. الهی شکر. خب آقایون خانمای محترم لطف کنید به حرف من چند لحظه گوش بدید. ما امروز دو مهمان عزیز داریم، آقای دانش و خانم عزیزشون سمیرا خانم. این دو مهمان عزیز ما از کشور هندوستان تشریف آوردن. آقای دانش تهیه کننده تلویزیون و کارشون مستند هست و از قراره از کشور ما ایران یه فیلم مستند بسازن. اما اول ایشون باید زبان فارسی رو خوب یاد بگیرن. پس ما بهشون کمک میکنیم. من اول به این دو مهمان عزیز میگم به ایران خوش آمدید. بچه ها همگی میگیم به ایران خوش آمدید. خوش اومد. خیلی خوش آمدید. خونه اما درس امروز چیه؟ فاطمه خانم بفرمایید. ماضی ساده یا گذشته ساده؟ تخترم که آوردن. خب ماضی ساده و گذشته ساده ریشه گذشته فعل به علاوه ی، میم، یم، ید، ند. فعل ماضی को बनाने के लिए فعل माजी का मादा मीम ये यम यद नद के साथ मिलाकर فعل माजी बनाया जाता है. ریشه حال خندیدن میشه خند. ریشه گذشته او میشه خندید. فعل خندیدن का मादे हाल खन होगा और उस फेल के माजी का मादा खंदीद होगा. जब फेल खंदीदन मीम ये यम यद नद के साथ मिलाया जाए तो फेल खंदीदन का माजी सादा बन जाएगा. یعنی خندیدم، خندیدی، خندید، خندیدیم، خندیدید، خندیدند. حالا ما امروز با هم خندیدیم. پس گذشته ساده خندیدن می شود خندیدم، خندیدی، خندید، خندیدیم، خندیدید، خندیدند. مثلا من امروز با شما خندیدم. خب فعل بعدی گفتن. فعل بعدی گفتن. نوبت کیه؟ ماهرخ جان من چی بگم؟ گذشته ساده گفتن میشه گفتم، گفتی، گفت، گفتیم، گفتید، گفتند. گفتم، گفتی، گفت، گفتیم، گفتید، گفتند. شما به سمیرا جان گفتید که به ایران خوش آمدید. گفتن. گفتن یعنی؟ گفتن یعنی कहना. हाँ. گفتم، گفتی،
گفت گفتیم گفتی گفتید گفتند. خب فعل بعدی آمدن. خب شما بگو پسر گلم. آمدن، آمدم، آمدی، آمد، آمدیم، آمدید، آمدند. یه جمله بساز. ما به اینجا آمدیم. آفرین، نمره شما هم 20. گذشته ساده آمدن میشه آمدم، آمدی، آمد، آمدیم، آمدید، آمدند. آمدن. آمدن یعنی آنا. آمدم، آمدی، آمد، آمدیم، آمدید، آمدند. خب بچه فعل بعدی رفتن. خب شما بگو دختر گلم. رفتن، رفتم، رفتی، رفت، رفتیم، رفتید، رفتند. خب حالا یه جمله بساز. ما به موزه فرش رفتیم. آفرین، نمره شما هم 20. گذشته سادش میشه رفتم، رفتی، رفت، رفتیم، رفتید، رفتند. رفتن. رفتن، رفتن یعنی جانا. رفتم، رفتی، رفت، رفتیم، رفتید، رفتند. فعل بعدی خواندن. خواندن. خواندن یعنی پڑھنا. خواندم، خواندی، خواند، خواندیم، خواندید، خواندند. فعل بعدی نوشتن. لیکنا یا نوشتن. نوشتم، نوشتی، نوشت، نوشتیم، نوشتید، نوشتند. مثل من نامه نوشتم، تو نامه نوشتی، او نامه نوشت. خیلی ممنون. فعل بعدی دیدن. شما بگید پدر جان. دیدم، دیدی، دید، دیدیم، دیدید، دیدند. مثل من دیروز برادرم را دیدم. دیدن. دیدن، دیکھنا. دیدم، دیدی، دید، دیدیم، دیدید، دیدند. فعل بعدی خوردن. خوردن و شما بگید آقای رستمی. من؟ بله شما. باشه چشم. خوردن در زمان گذشته ساده میشه خوردم، خوردی، خورد، خوردیم، خوردید، خوردند. تو نهار، چلو کباب خوردی. خوردن. خوردن یعنی کھانا. خوردم، خوردی، خورد، خوردیم، خوردید، خوردند. فعل بعدی نوشیدن.
نوشیدن. نوشیدم، نوشیدی، نوشید، نوشیدیم، نوشیدید، نوشیدن. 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 نوشیدن یعنی پینا. نوشیدم، نوشیدی، نوشید، نوشیدیم، نوشیدید، نوشیدند. فعل بعدی داشتن. داشتن میشه داشتم، داشتی، داشت، داشتیم، داشتید، داشتند. توبا جان شما بفرمایید. داشتن، داشتم، داشتی، داشت، داشتیم، داشتید، داشتند. مثلا ما یک اتوبوس داشتیم. داشتن. داشتن یعنی رکنا. داشتم، داشتی، داشت، داشتیم، داشتید، داشتن. نمره من 20. خیلی ممنون. نمیدونی سمیرا جون چقدر از دیدنتون خوشحال شدم. منم از دیدنتون خیلی خوشحالم ماهرخ جون. ما از روزی که اومدیم ایران همش خونه دوستان من بودیم. مزاحم همه بودیم. شما مراهمید. من دوستای سابقمو که میبینم روحیم شادتر میشه، خیلی خوشحالتر میشم. ببخشید از بیمارستانه. خواهش میکنم. خواهش میکنم. بله بفرمایید. سلام خانم ناصری، بفرمایید. خوب هستین؟ بله من تا نیم ساعت دیگه میام بیمارستان. لطفاً بگید اتاق عمل آماده کنن. با آقای دکتر الوندی و آقای دکتر موسایی هم خبر بدین لطفاً. بله خواهش میکنم. خدا نگهدار. तुम्हें फिर नींद नहीं आ रही है तो गोली ले लो। गोली खत्म हो गई। ठीक है अभी सो जाओ, बाद में मंगवा लूंगी। सुबह के 5 बजे है। بودن. بودن در زمان ماضی ساده یا گذشته ساده می شود بودم، بودی، بود، بودیم، بودید، بودند. مثلا ما امروز صبح در موزه بودیم. خریدن در زمان گذشته ساده میشه خریدم، خریدی، خرید، خریدیم، خریدید، خریدند. مثلا آنها یک خانه خریدند. آوردن در زمان ماضی ساده یا گذشته ساده می شود آوردم، آوردی، آورد، آوردیم، آوردید، آوردند. مثلا شما برای ما سوغاتی آوردید. شستن در زمان گذشته ساده می شود شستم، شستی، شست، شستیم، شستید، شستند. او ظرف غذا را شست. شنیدن، شنیدم، شنیدی، شنید، شنیدیم، شنیدید،
شنیدند. او صدای شما را شنید. گرفتن در زمان گذشته ساده می شود گرفتم، گرفتی، گرفت، گرفتیم، گرفتید، گرفتند. مثلا شما لباسهایتان را گرفتید. زمان گذشته ساده خندیدن. ریشه زمان گذشته خندیدن یعنی خندید به اضافه شناسه میم، ی، یم، ید، ند می شود زمان گذشته ساده خندیدن. اول شخص مفرد. خندید به اضافه میم می شود خندیدم. دوم شخص مفرد. زمان گذشت خندید به اضافه ی می شود خندیدی. سوم شخص مفرد. خندید می شود خندید. اول شخص جمع. خندید به اضافه ایم می شود خندیدیم. دوم شخص جمع. خندید به اضافه اید می شود خندیدید. سوم شخص جمع. خندید به اضافه اند می شود خندیدند. دیدم، دیدی، دید. دیدیم، دیدید، دیدند. نشستم، نشستی، نشست. نشستیم، نشستید، نشستند. شنیدم، شنیدی، شنید. شنیدیم، شنیدید، شنیدند. گفتم، گفتی، گفت. گفتیم، گفتید، گفتند. داشتم، داشتی، داشت. داشتیم، داشتید، داشتند. آمدم، آمدی، آمد. آمدیم، آمدید، آمدم. شستم، شستی، شست. شستیم، شستید، شستند. گرفتم، گرفتی، گرفت. گرفتیم، گرفتید، گرفتند. آوردم، آوردی، آورد، آوردیم، آوردید، آوردند. نوشیدم، نوشیدی، نوشید. نوشیدیم، نوشیدید، نوشیدند. بودم، بودی، بود، بودیم، بودید، بودند. خریدم، خریدی، خرید. خریدیم، خریدید، خریدند.